با درود خدمت شما عزیز دلم عزیزم، در خدمت هستم با یک انرژی خانی دیگه از سری انرژی خانی های فال رقیب. موضوع این لحظه انرژی خانی ما اتفاقهایی که بین رقیب و طرف احساسی رخ میده و نتیجه این مسائل چه خواهد شد و بازتاب این مسئله نسبت به رابطه شما چه خواهد بود، یعنی چه تأثیری روی زندگی شما خواهد داشت. با نمایاد خداوند و یاری کائنات انرژی خانیمون رو آغاز میکنیم. از دو موکل استفاده میکنیم، موکل یک و موکل دو. موکل یک سوال هایی که در ذهن شما در خصوص با رابطه او و رقیب، طرف احساسی و رقیب، سوال هایی که در ذهنتون هست رو موکل یک به جای شما میپرسه و موکل دو هم جواب میده. بله دلم، بنابراین انرژی خانیم رو آغاز میکنیم تا هر گونه شبهه‌ای که شک و شبهه، حالا هر چیزی که در ذهن شما وجود داره، جواب اون رو دریافت کنیم. با نام خداوند و یاری کائنات انرژی خانیمون رو آغاز میکنیم. آمین که کائنات هر آنچه که پنهان هست بر شما عزیز دلم هم اکنون و در همین لحظه آشکار کنند. آمین. ببینیم که کائنات چرا آشکار میکنه و موکل یک چی میخواد بپرسه. بله، موکل یک در خصوص یک استوب داره صحبت میکنه. میگه که در قضیه یک استوب مالی یا یک استوب احساسی، به یک استوب داره اشاره میکنه و داره میپرسه که طرف احساسی با اینکه میبینه رابطش با رقیب به نفعش نیست، چرا تو این رابطه هستش، و اینکه سوال شما هستش و اینکه احساسش اگر نسبت به رقیب کامل نیست، یه حس کوچیک و زود گذر بوده، یک اصلا تمایلی به ازدواج کردن و زندگی داشتن با رقیب نداشته، یک پیشنهاد کوچیک بوده مثل یه پیشنهاد دوستی، پس چرا این پیشنهاد تمومی نداره؟ این رابطه ببخشید تمومی نداره. چرا با اینکه نسبت به رقیب بی توجهی میکنه باز هم رقیب مونده توی این رابطه؟ چرا وقتی که حالا رقیب به سمتش دستشو دراز میکنه، حالا رقیب سعی میکنه به سمت طرف احساسی حرکتی داشته باشه، طرف احساسی اگر نسبت به او بی توجه هستش، اگر رابطه ای نداره، پس چرا هنوز توی رابطه با رقیب باقی مونده؟ بله، سوال های بعدی ببینیم. آمین که کائنات هر آنچه که پنهان هست رو همکنون و در همین لحظه آشکار کنه. دیگه چه سوالی شما دارید؟ اینکه رابطه او و رقیب به چه شکل هستش و تا کی ادامه پیدا میکنه؟ آیا این یا رابطه یک رابطه موفقیت آمیز هست؟ آیا همه چی گل و بلبل هست؟ طرف احساسی داره دروغ میگه یا نه؟ و طرف احساسی اگر خشمگین هست نسبت به رقیب، نسبت به کارهای رقیب، چرا اینو ولش نمیکنه که این مادر مردم بره دنبال زندگیش؟ مسئله دیگری که کائنات داره بهش اشاره میکنه، ببینیم موکل یک چه سوالی داره. آره، تلاش های طرف احساسی به خاطر چی هستش؟ حفظ این رابطه به خاطر چی هستش؟ یا اگر داره رقیب رو رد میکنه بره، قضیه چجوری هستش؟ آیا جامع احساس بین رقیب و طرف احساسی این جامع احساس رد و بدل شده یا نه؟ و مسئله سوال دیگری که شما دارید، این چی هستش که دست و پای طرف احساسی رو بسته؟ و نارضایتی طرف احساسی اگر وجود داره، چی باعث شده که طرف احساسی حالا ادامه بده؟ ولی انتهای دک رو هم گرفتیم. آمین که کائنات هر آنچه که پنهان هست رو آشکار کنه. موکل دو ببینیم چه جواب میخواد بده در خصوص این استوپ مالی یا حالا استوپ در خصوص مسائل طرف احساسی. آمین که کائنات هر آنچه که پنهان هست رو هم اکنون در همین لحظه آشکار کنه. بله، کارت اصلا برگشت همونطور که ملاحظه فرمودین، چون این کارت از 4 طرف نوشته داره، ما این پایین و بالا رو در نظر گرفتیم، برگشت به این سمت. میگه که گوان سیزلیک میگه اعتماد نیست. چرا استوب هست توی رابطش با رقیب؟ میگه
اعتمادی نداره طرف احساسی و از نظر مالی خیلی چیزا رو از دست داده. طرف احساسی افلاس، بله، ورشکسته شدن یا اینکه به مرز ورشکستگی رفتن یا یه چیزهایی رو که خیلی مهم بوده از دست داده و بله میگه حتی اعتبارش زیر و سوال رفته به خاطر رقیب و میگه که به خاطر اینکه طمع شده در اینجا و حتی در خصوص یک خیانت داره صحبت میکنه. میگه طمع شده، خیانت شده. حالا خیانت ها، حالا نمیتونیم بگیم یه نفر با یه نفر باید حتما رابطه داشته باشه خیانت محسوب بشه. خیانت مالی میتونه باشه، بدگویی کردن، راز یه نفر رو نگه نداشتن، اون هم یه نوع خیانت محسوب میشه. پشت سر یه نفر تهمت زدن، افترا زدن، هر چیزی ممکنه باشه. بنابراین میگه که ضرر دیده طرف احساسی، ضرر دیده. بله، یعنی طرف احساسی رو توی یک فرکانسی برده که فقط ضرر و زیان داره میبینه رقیب. بنابراین اون استوپه به خاطر این هست. وجود رقیب چرا اینطوری هست؟ میگه که به خاطر اینکه فرکانس طرف احساسی رو به هم زده، خیلی بهش ضربه زده، یا حالا فکرایی که بهش داده یه کاری کرده که طرف احساسی گیر کنه. این گره رو وا میکنه یه گره دیگه، اون گره رو وا میکنه یه گره دیگه. ولی گیر انداخته یه جوری طرف احساسی رو. این پیشنهاد کوچیکی که طرف احساسی حالا یه پیشنهاد کوچیک داشته، حالا چی شده به اینجا رسیده قضیه؟ ببینیم چی میخواد بگه موکل دو. بله، دقیقا در خصوص همین پیشنهادی که چرا حالا به ازدواج منجر شده یا رقیب تو فکر این هست به سمت ازدواج ببره. بله، میگه که موفق نخواهد شد. یعنی اگر رقیب با طرف احساسی وارد یک رابطه هم شده، رابطه موفقیت آمیزی نبوده، نیست، نخواهد بود. و میگه آرامش از بین رفته، آرامشی وجود نداره و بله، میگه که رویاهایی که دیدید، میگه که به آب رفته. بله، میگه رویاهایی که به آب ریخته شده. بله، و میگه بیدقتی، طرف احساسی میگه بیدقتی کرده، رقیب هم همه نقشه هاش نقشه براب شده، خیلی راحت داره کائنات از طریق این یک، بله، به توسط موکل دو داره جواب میده. خب بی‌توجهی طرف احساسی رو میبینه، چرا این نمیره؟ این بی‌توجهی میبینه، داره کائنات میگه اینجا موکل یک میپرسه، میگه که بی‌توجهی هست، اگر هستش چرا نمیره؟ پس ببینیم موکل دو چی میخواد جواب بده در جواب سوال موکل یک. موکل دو میگه که سرعت، میگه که یک اتفاقی که میفته در اینجا به سرعت، طرف احساسی وقتی بی‌توجهی میکنه به رقیب، به سرعت رقیب تاکتیکش رو تغییر میده و سعی میکنه رابطه رو محکم نگه داره و بی صبر هستش. حتی یعنی بی صبرانه انتظار میکشه شرایطی به وجود بیاد تا رابطهش با طرف احساسی رو ترمیم کنه. یعنی که به تکاپوی ترمیم رابطه میپردازه و یک سری آزادی هایی در کنار طرف احساسی داره که نمیخواد این آزادی ها رو از دست بده، یا یک سری موفقیت هایی داره که احساس میکنه اینها همه بسته به طرف احساسی هستش. ولی میگه جوانی، حالا که طرف احساسی جوانتر هستش میتونه یک دلیلش بشه، و یا اینکه حالا بی تجربگی جوانی هستش در اینجا معنی میده. و اینکه بله، حالا میگه اون نسبت به طرف احساسی، به سمت طرف احساسی حرکت کردن رو داره این فرد و همش دوست داره با عجله همه چیز رو درست کنه. یعنی که زود دست به کار میشه برای اینکه اون رابطه رو یه جوری جوش بده. هر چقدر طرف احساسی فاصله میگیره، این سعی میکنه طرف احساسی رو به سمت خودش بکشونه.
بله میگه که تو بی صبرانه عجله میکنه برای اینکه بخواد شرایط رو به نفع خودش تغییر بده. یعنی این دست رو دست نمیذاره بشینه رقیب وقتی که میبینه که طرف احساسی داره دور میشه، بی توجهی طرف احساسی رو میبینه. یا اینکه نمیاد یه دفعه مثلا خیلی رو بازی کنه، بگه که آره تو داری به یکی دیگه توجه میکنی، یا حالا یک واکنش شدید نشون نمیده، با سیاست با تدبیر جلو میره. آمین که کائنات هر آنچه که پنهان هست رو آشکار کنه. میخوایم یک کارت داشته باشیم. چرا طرف احساسی وقتی قهر میکنه بی توجهی میکنه؟ رقیب عکس العملش چیه؟ چرا تا این حد خودش رو خورد میکنه؟ آخه دلیلش چیه؟ چرا دوست داره این رابطه رو جوش بده؟ بله میگه که جام عشق و احساس رو میبینید که به سمت طرف احساسی دراز میکنه. میگه که همش دوست داره ذهن طرف احساسی رو به سمت سوی مسئله احساسی ببره. هر چند طرف احساسی ببینید اینجا قهر هستش، ولی رقیب دوست نداره رابطه رو هیچ و پوچ کنه. چیزی که اینجا داره بهش اشاره میکنه در جواب داره میگه که موکل دو میگه این کسی که این رابطه رو نگه داشته طرف احساسی نیست. این فرد رابطه رو نگه نداشته، طرف احساسی. اونی که رابطه رو حفظ میکنه رقیب هستش، چیزی که داره کائنات بهش اشاره میکنه. ولی در خصوص این کارت دنبال چی هستش؟ آیا موفقیتی کسب کرده؟ در نهایت چه خواهد شد؟ میگه که ولی میگه ذهنش خیلی درگیر هستش. طرف احساسی ذهنش خیلی درگیر هستش. یعنی طرف احساسی جایی که به مشکلاتش داره فکر میکنه، رقیب داره برنامه ریزی های دیگری برای طرف احساسی میکنه. و اینکه بله طرف احساسی به مسائل مختلفی که وقتی ذهنش درگیر مسائل مختلف هست، رقیب دقیقا همون موقع داره به این فکر میکنه که چجوری یک اون رابطه ناموفق رو به سمت و سوی موفقیت ببره. بله و به جهل داره اشاره میکنه، جاهل بودن، به نادان بودن داره حتی اشاره میکنه. داره میگه که دریغ غافل از این که این اصلا به نفعش نیست. ببینید به طور مثال یه چالش هایی برای طرف احساسی به وجود میاد، میگه بیا کمکت کنم، نمیدونم از نظر مالیه یا از نظر احساسیه یا از نظر اینو بگو این کارو بکن. سعی میکنه به طرف احساسی یه راهکارهایی نشون بده که طرف احساسی احساس کنه که موفق هست کنار او. یعنی که از یه طرف وقتی میبینه که داره توی این رابطه شکست میخوره، از سمت و سوی دیگری توی رابطه حرکت میکنه و موفقیتی اینجا تا این لحظه نشون نداده، چون اینجا داره به صداقت زیزلیک میگه بی صداقت بودنش. یعنی یه نقشه‌ای پشت کمک هایی که اگرم بخواد به طرف احساسی بکنه یه نقشه‌ای پشتش هستش. بدون صداقت زیزلیک بی صداقت بودن و که تو خبر و میگه خبرهای بدی هم در انتظار رقیب هستش، بنابراین آینده خوبی رو برای این رابطه نشون نمیده. ولی میگه که یک ناحقی هایی هم کرده. ببینید مثلا شما یه موقع میای با خودت میگی که چرا با رقیب رابطهش رو تموم نمیکنه، چرا اینجوریه چرا اونجوریه. کائنات اینجا از طریق موکل دو داره خیلی واضح به شما میگه که عزیز من، اون کسی که این رابطه رو نگه داشته طرف احساسی نیستش. چرا تو فکر میکنی طرف احساسی هستش؟ چرا موضوع رو از یک جهت دیگه میبینی؟ میگن که طرف احساسی به طور مثال به مشکل میخوره، رقیب یه جاهایی سعی میکنه که حمایتش کنه، رقیب یه جایی سعی میکنه خودش رو تو اون فرصت ها نزدیک کنه به طرف احساسی. شگرد های رقیب رو در واقع داره بهشون اشاره میکنه و میگه که در اینجا خیلی واضح داره میگه خیلی حق طرف احساسی رو ناحق میکنه و میگه چشم میبنده روی حالا اون بیحقی ها
حالا ناحقی هایی که انجام میده در برابر طرف احساسی و بله و میگه دشمنی هایی هم داره نهفته که طرف احساسی نمیدونه bilmeyen düşmanlıklar. بله دشمنی هایی که نمیدونه طرف احساسی و از نیت خوب طرف احساسی هم میگه حتی سوء استفاده میکنه. حالا اینجا که طرف احساسی چرا وقتی خشم داره عصبانی هستش و واقعا این رابطه رو نمیخواد، چرا هنوز تو اون رابطه هستش؟ ببینیم چرا هست، چی میخواد بگه در خصوص این سوال شما. آمین که کائنات هر آنچه که پنهان هست رو آشکار کن. آمین. میگه طرف احساسی وقتی عصبانی هم هست بی‌دقت هستش نسبت به مسائل اطراف، انگار خیلی از اتفاقهایی که میفته رو نمیبینه، اصلا طرف احساسی اصلا در جریانشون نیستش و از نظر مالی چیزهایی رو از دست میده. به طور مثال طرف احساسی اگر نظر احساسی هم از دست میده، احساسی ها رو نادیده میگیره یا اصلا به چشمش نمیاد. سرگرم کردن طرف احساسی به مسائل دیگه و انگار که دیگه زمانی رو داره برای خودش میخره که حالا میخواد طرف احساسی رو به خودش عادت بده یا اینکه رگ خواب طرف احساسی رو داره از اون طریق وارد میشه. به مسئله به این شکل داره اشاره میکنه. بله میگه که خودش رقیب یه کارایی میکنه، خیلی خرابیایی به بار میاره، بعد کمک میکنه با طرف احساسی همونا رو درست میکنه و خوبی در اینجا نقش آدم خوبه رو بازی میکنه. طرف احساسی دقتش نسبت به مسائل میگه خیلی کم هستش و چیزی که کائنات داره اینجا بهش اشاره میکنه، میگه یه جاهایی هم طرف احساسی اصلا دوزاریش نمیفته، به قول معروف خیلی چیزا رو نمیدونه، همون چیزایی رو میبینه توی رابطش که رقیب بهش میگه یا رابطه رو اون شکلی میبینه که رقیب میخواد. در واقع وقتی خشم داره رقیب سعی میکنه از اون خشم با سیاست و درایت دور کنه طرف احساسی رو و کنترل کنه، طرف احساسی رو تحت کنترل خودش داشته باشه. بله و میگه قدرتش رو به نیت بد از اون قدرتش استفاده میکنه، حالا قدرت هرچی که هستش و طرف احساسی رو میگه قشنگ بلا تصمیم گذاشته. طرف احساسی میخواد از رابطه خارج بشه ولی قدرت تصمیم گیری رو نداره و میگه خیلی دویگو سوزلوک، میگه خیلی بی احساس برخورد میکنه با رقیب و میگه که کبر و غرور و یک کشمکشی اونجا بین رقیب و طرف احساسی هست، یک رقابتی وجود داره، یعنی گل و بلبل نیست عزیز دلم و میگه همین باعث شده تعادل برقرار نشه. دنگ سیزلیک یعنی بدون تعادل بودن، یعنی که هیچ گونه هارمونی بینشون وجود نداره، هیچ گونه هماهنگی بین طرف احساسی و رقیب وجود نداره، فقط رقیب سعی میکنه که کنترل بیشتر از این از دستش خارج نشه. در واقع میخواد بگه که ریموت دست رقیب هستش. ولی میگه که حالا اون آزادی هایی که در این رابطه وجود داره اشتباه هستش، خطا هستش و همش دنبال راه حل هست. رقیب در واقع با طرف احساسی زندگی نمیکنه، همش دنبال راه حل هست، یک راه حلی ارائه بده تا بتونه این زمان رو باز بخره و میگه که میخواد بیشتر اینکه حالا رقیب دوست داره طرف احساسی باشه، میگه انگار که یک بار سنگینی روی دوش رقیب هست که اینو یه جوری روی دوش طرف احساسی گذاشته یا میذاره، به خاطر این هستش، یعنی یه سری مشکلات رقیب رو طرف احساسی حل میکنه.
در شرایطی میذاره طرف احساسی رو که حل کنه اون مشکلات رو. آمین که کائنات هر آنچه که پنهان هست آشکار کنه. در خصوص این تلاش ها و نتیجه تلاش ها میخوایم ببینیم چی میخواد بگه. بله، قدرت به وجود آوردن موفقیت ها. خیلی تلاش میکنه که موفقیت ها رو کسب کنه رقیب، و دستک به معنای کمک کردن، یاری رسوندن برای موفقیت و شانس دوباره دادن. یعنی که ببینید دلم، اگر طرف احساسی شما رو خیلی اذیت کرده، فکر نکن این میره پیش رقیب میشه نمیدونم فرشته میشه. قربونت برم، این همون آدم هستش، با رقیب هم همون کارا رو کرده. اگر شما بهش محبت کردی نادیده گرفته، 100% محبت‌های رقیب رو هم نادیده گرفته. شما این مسئله رو باید اول تو ذهنت حل کنی که شما با یک فردی طرف هستی که یک شاخصه هایی داره، یک مشخصاتی داره، یا بهتر بگم یک کاراکتر داره برای خودش. حالا این کاراکتر خوبه بده، اون یه بحث دیگه هستش، ولی همون رفتاری که با شما داره رو همونو با رقیب هم داره. شک نکن و فکر نکنین میره پیش رقیب میشه یه آدم دیگه. حالا اگر شما تلاش هایی میگی ای خب منم خیلی تلاش کردم، منم خیلی این کار، بله رقیب هم میکنه این کارو برای اینکه بتونه رابطه‌ش رو با طرف احساسی حفظ کنه. حالا اینجا داره میگه یک باری رو انگار طرف احساسی به دوش میکشه، یک باری از رقیب رو. میتونه هم فکری باشه که برای رقیب میکنه، به خاطر وجهه اجتماعیش باشه، به خاطر شرایط خانوادگیش باشه، شرایط مالی باشه، شرایط کاری باشه. یه سری مسائل رو داره میگه که خب رقیب گیر کرده، رقیب هم دنبال اینه. حالا یا اصلا همین احساسی که شما داری ممکن هستش که رقیب هم نسبت به طرف احساسی داشته باشه، اصلا هیچ کدوم، نه مسئله مالی باشه نه چیزی، میتونه همون احساس باشه. او هم درگیره. اگر طرف احساسی یه آدم خودشیفته باشه، این آدم خوب بلده چجوری دنبال خودش بکشونه یه نفر رو. ولی خب در اینجا در توضیحاتی که داره موکل 2 میده، داره از طرف دیگه اشاره میکنه به این مسئله که رقیب هم خودشیفته است، رقیب هم یه جاهایی حالا یه حالی از طرف احساسی میگیره، بعد یه جاهایی هم دنبال خودش میکشونه. بنابراین 2 تا خودشیفته اگر خورده باشن به طور هم، لطفا کامنت کن نظرتو در این خصوص که بدونیم اگر 2 تا خودشیفته به طور هم خورده باشن، اینا پایان بسیار غم انگیزی دارن، اما چالش های بسیاری تا اون پایان دارن. موضوع این هستش. در خصوص جام احساس چی میخواد بگه موکل 2؟ بله، میگه که دشمنی رقابت، اصلا میگه جام احساسی در اینجا وجود نداره. آنلایش سیزلیک، یعنی اصلا کنار اومدنی وجود نداره. آنلایش به معنای تفاهم، سیزلیک هم که نبود تفاهم رو داره میگه. و میگه حرص و طمع هستش و افترا زدن، تهمت زدن به همدیگر رو مقصر و جلوه دادن و چاتشمام، کشمکش، درگیری، اختلاف و کاوگالار هم دعواها رو داره بهش اشاره میکنه. این عزیز دل من، چه جامعه احساسی، چه آشی، چه کشکی، قربونت برم. چی میپرسی؟ موکل 2 میگه در مورد چی داری حرف میزنی؟ اگر طرف احساسی حتی اگر شما رو ترک کرده رفته به خاطر رقیب، یا اینکه با رقیب بوده حالا شما اومدین ولی باز هم رابطه‌شو با اون به شما گفته قطع میکنه ولی هنوز نکرده این کارو، هرچی که هستش، موکل 2 داره میگه که اصلا اینا مال هم نیستن، به درد هم نمیخورن. رقیب حالا با دعا باشه، جادو باشه، طلسم باشه، با زبون باشه، با سیاست باشه، با هرچی طرف احساسی رو دنبال خودش بکشونه، اما در نهایت طرف احساسی بالاخره وارد فرکانس خودش میشه. رقیب هم بالاخره شرایطی ایجاد میشه که وارد فرکانس خودش میشه. اونجا هستش که دیگه هر کاری بخوام بکنن دیگه نمیتونن به این فرکانس دست پیدا کنن. شاید
اینطور باشه که حالا مثلا یه مدت کوتاهی دعای جادویی یه کاری میکنه، فرکانس تغییر میکنه، ولی در نهایت باز هم هر کی وارد فرکانس خودش میشه. میگه دلیل این دست و پا بستگی که طرف احساسی داره چی هستش؟ چرا دستش زیر تیشه رقیبه؟ چیه؟ موضوع چیه؟ و در اینجا میگه که میگه آشروت تپکی، یعنی که عکس العمل ها و واکنش های آنی که به شدت و شدید هستش رو داره در موردش صحبت میکنه. و میگه که حتی حالا عیارش رو، به قول معروف اندازش رو از دست دادن، یه دفعه‌ای همه چی خیلی سیاه و تاریک میشه، اندازه یه چیزی رو ندونستن و آرامشی که از دست میده و میره و تعادلی که خیلی واضح داره میگه به هم میخوره. میگه طرف احساسی چون نمیتونه مسائل رو کنترل کنه، تعادل رو برقرار کنه، بنابراین میاد یه نقشه‌ای میکشه برای رقیب، یه کاری رو شروع میکنه، میگه اینجوری این کار میکنم، این کار میکنم، رابطه‌مو با این تموم میکنم، یه دفعه قاطی میکنه، یه دفعه عصبانی میشه، همه چی رو میزنه و خراب میکنه، وارد بازی رقیب میشه. اونجاست که دیگه رقیب بازی رو میگیره و طرف احساسی، بله همونطور که ملاحظه میفرمایید این کارت ناراضی بودن، ابراز نارضایتی کردن، زحمات زیاد کشیدن، با وجود این باز همینجا ایستاده داره میگه چرا ناراضی هستی، چرا نمیذاری رقیبو بیایی. یک جمله بهتر بگیم که یک جواب کامل میخوایم دریافت کنیم. ببینیم موکل دو چی میخواد بگه. آمین که هر آنچه که پنهان هست رو موکل دو آشکار کن از طریق این دک. بله خیلی جالبه، این طرف افتاده و میخوام همین طرف رو بخونم برات. میگه که رنج کشیدن، رنج یک عشقی رو طرف احساسی میکشه، چون یه چیزایی رو از دست داده به خاطر رقیب. حالا میتونه یک رابطه باشه، یه سری مسائل مالی باشه، هرچی که هستش. و میگه که دل شکستگی هایی برای طرف احساسی به وجود اومده. خیال کردن، یعنی که امیدهایی داشته طرف احساسی که ناامید شده و کایبت، بله یه چیزهایی رو از دست داده و ببخشید ترس از دست دادن نسبت به یه چیزهایی. به طور مثال یه موضوع مهریه هست، گرفتن دادنش هست، مثال عرض میکنم، یا یه شراکت مالی کاری هستش، یا حالا یه چیزهایی انگار که واقعا همون چیزی که گفتیم دستش زیر تیشه رقیب یه جاهایی، داری به این مسئله هم اشاره میکنه. بله میگه که یأس داشتن یا یاستوتما به معنای عزا میگیره دیگه، عزیز دلم پیش خودش میگه برم من این همه زحمت کشیدم برای این رابطه. وقتی که به این نقطه میرسه، از نظر روانشناسی هم که به این مسئله نگاه کنیم، وقتی میگه که این همه زحمت کشیدم اینا چی میشه، دیگه اونجا صحبت عشق و علاقه نیست، صحبت یک انتقام هستش. میگه من این همه جوونیمو گذاشتم، مالمو گذاشتم، زمانمو گذاشتم، یا حالا هر چی، معمولا بالای یه روز حساب میشه. بالای یه روز حساب میشه. یکی میگه 2 ماه هم گذاشتم، یکی میگه 2 سالم گذاشتم، یکی میگه 6 ماه و 6 سالم و 20 سالم و 30 سالم و 40 سالم گذاشتم. به هر جهت اونجا دیگه صحبت عشق اصلا نکن، اونجا صحبت عشق دیگه وجود نداره. وقتی میگه فرد من زمانم رو گذاشتم، یعنی این که انگار که یه چیزی رو، یه چیزی ارائه داده که در قبالش میخواد حالا یه چیزی رو بگیره و یک انتقام داره. بحث از یک انتقام هست، بذارم بره کجا؟ من جوونیمو دادم این بره پی خوشیش. بنابراین همچین دیدگاهی هم از سمت و سوی رقیب به طرف احساسی، طرف احساسی به رقیب وجود داره در اینجا. بنابراین اگر طرف احساسی مصمم هستش ولی نمیاد کنار، یکی از دلایل مهمش که در نتیجه انرژی خوانی داره بهش اشاره میشه و موکل 2 داره بهش اشاره میکنه،
این هستش که طرف احساسی به این فکر میکنه که پس این زحمت هم چی میشه، این زحمت هایی که اینجا کشیده. در جواب همین کارت هم دقیقا داره این جواب رو میده. و بله، شرایط اجتماعی که مردم چی میگن، حالا اطرافیان چی میگن و ناموفق دیده شدن و اینکه فکر کردن، اندیشه، بله خیلی فکرش درگیر این مسئله هستش. و در نهایت میگه کایپلار از دست داده های زیادی وجود داره، اینم یکیش خواهد بود. هر چقدر که بخواد جلوی این قضیه رو بگیره یا بخواد به سمت و سوی دیگری ببره، در نهایت میگه غم و اندوه این مسئله، غم و اندوهی که در خصوص این رابطه هست، که نگرانی هایی که هست، آی اینو از دست دادم، آی اون، میگه در نهایت اونها رو تجربه خواهد کرد، حالا هر کاری که میخواد بکنه. بله میگه عشق و عشق آجوسی، بله میگه در کنار همه اینها رنجی از عشق هم طرف احساسی متحمل شده. بالاخره شاید تأثیر رو رابطهش با شما گذاشته، یا اینکه وقتی رقیب وارد رابطه با طرف احساسی شده، طرف احساسی یک رابطه دیگری رو داشته و رقیب با سیاست اومد خودش رو جا کرده و طرف احساسی پیش خودش فکر میکنه من به خاطر این خیلی چیزا رو از دست دادم، حالا بذارم این بره پی خوشی خودش و راحتی و آسایش خودش. این اجازه رو نمیده. و بله، و اینکه وجود یک رقیب، ببینید خیلی واضح کائنات، این موکل دو بهتر بگیم، بله کائنات به واسطه موکل دو و این دک زیبا پرقدرت داره، خیلی جواب شهودی خیلی بالایی رو میده. میگه که احتمال اینکه نفر سومی وجود داشته باشه، نمیگه قاطعانه ها، میگه احتمالش هست که طرف احساسی بگه که من اینو ولش کنم کجا بره پیش فلانی. این طرز تفکر هم وجود داره و نمیخوام بگم برای همه هست، انرژی خانی گروهی هست عزیز دلم. و بله مداخله کردن که حالا یا مزاحم هم دیگه شدن برای رسیدن به خواسته ها. بله و زخم هایی که به هم زدن و در نهایت هم میگه که خیلی رنجی ظلمک خیلی درد خواهند کشید. یعنی که این مسئله تمومی نداره که فکر کنید شما برای همیشه اینا خوب هستن، همیشه تموم میشه و اینا با هم راحت، اصلا همچین چیزی، همچین انرژی وجود نداره زدرم. یعنی جدایی که تو این رابطه هستش به وضوح نشون میده. شاید خود زمانش طولانی میشه، زمان میخرم، ولی در نهایت در فرکانس هم نیستن، اصلا به درد هم نمیخورن و در نهایت جدایی وجود داره، چیزی که کائنات داره بهش اشاره میکنه. با هر کارت هم همونطور که دیدید و شنیدید عزیز دلم تاکید میشد، هر کارتی یه مهر تاییدی روی کارت بعدی میزد. دوست دارم عزیز دلم، چرا تا این لحظه لایک سابسکرایب نکردی لطفا لایک کن، سابسکرایب کن، چنل خودت حمایت کن. بله اون چنل فال رقیب که واقعا درش رو تخلیق کردیم دیگه، انرژی خانی هاش داره میاد توی فال سروز آدم و حوا، حداقل اینجا ازش حمایت کنید که ویدیوها ادامه پیدا کنه. اگر تا اینجای انرژی خانی رو هستی و لایک نمی کنی، واقعا برای خودم متاسف هستم. دوست دارم عزیز دلم، چرا تا این لحظه لایک نکرد، سابسکرایب نکرد، لطفا لایک کن، سابسکرایب کن. اگر فال تاروت آدم و حوا رو شما ساب نیستی، ساب کن، اون زنگوله رو هم بزن که نوتیفیکیشنش بیاد برات که فال رقیب انجام شده تو این کانال، که حداقل بیایی و نگاه کنی. در نور باشی.